اعمال فصل دهم. در شهر قیصریه صاحب منصب به نام کورنلیوس زندگی میکرد که جزو یک فرقه رومی به نام فرقه ایتالیایی بود. او مردی بود پرهیزکار و خانواده خدا ترس داشت و پیوسته به درگاه خدا دعا میکرد و به بینوایان اسرائیلی صدقه بسیار میداد. این مرد یک روز تقریبا ساعت 3 بعد از ظهر فرشته خدا را درست در حالت جذبه دید که پیش او آمده گفت: ای کورنلیوس. کورنلیوس با ترس به او چشم دوخت و جواب داد: خداوندا چی می فرمایی؟ فرشته گفت: بدان که دعاها و همه صدقات تو در بالا در پیشگاه خدا مورد قبول و تذکر واقع شدند. اکنون کسانی را با یافا بفرست و سراغ شمعون ملقب به پتروس را بگیر. او نزد شمعون چرمگر که خانهش در کنار دریاست مهمان است. همین که فرشته ای که با او صحبت می کرد ناپدید شد، کورنلیوس دو نفر از نوکران خود و یک عسکر دیندار را که در خدمت او بود خواست و موضوع را تماماً برای آنها شرح داد و ایشان را به یافا فرستاد. روز بعد که آنان در راه بودند و تا شهر فاصله کمی داشتند، پتروس نزدیک ظهر برای دعا به بالای بام رفت. در آنجا گرسنه شد و خواست چیزی بخورد، اما در وقتی که برایش غذا آماده می کردند، حالت جذبه به او دست داد و در آن حال آسمان را باز شده و چیزی مانند یک دسترخوان کلان دید که از چهار گوشه آویزان شده بود و رو به پایین و طرف زمین می آمد. در آن انواع چهار پایان و خزندگان و پرندگان وجود داشت. صدایی به گوشش رسید که می گفت: ای پتروس، برخیز، ذبح کن و بخور. پتروس در جواب گفت: نه خیر ای خداوند، زیرا من هرگز به چیزهای ناپاک و حرام لب نزدم. بار دوم همان صدا آمد که: آنچرا خدا حلال کرده است تو نباید حرام خیال کنی. این موضوع سه بار تکرار شد و آخر آن دسترخوان به آسمان برده شد. در همان وقت که پتروس از معنی جذبه خود درمانده بود و کوشش میکرد آن را برای خود تجزیه و تحلیل نماید، فرستادگان کورنلیوس جستجو کنان به در خانه شمعون رسیدند و فریاد میزدند و میپرسیدند: آیا شمعون ملقب به پتروس در اینجا مهمان است؟ در حالی که پتروس درباره این رویا فکر میکرد، روح خدا به او گفت: ببین، چند نفر به سراغ تو آمدند، برخیز، پایین برو و از رفتن با ایشان دودلی نداشته باش، زیرا من آنها را فرستادم. پتروس پایین رفت و با آنان گفت: من همان کسی هستم که به دنبال او میگردید، برای چی آمدید؟ آنها جواب دادند: کورنلیوس صاحب منصبی که شخص نیکوکار و خدا ترس است و پیش همه یهودیان نکنام می باشد، از فرشته مقدس امر یافت که ما را به اینجا بفرستد و تو را به خانه خود دعوت کند تا به هر پیامی که داری گوش دهد. پس پتروس آنان را به خانه آورد و از ایشان پذیرایی نمود. روز بعد با ایشان برا افتاد و چند نفر از برادران یافایی با آنان همراه بودند. فردای آن روز به قیصریه رسیدند. کورنلیوس که از خویشاوندان و دوستان نزدیک خود دعوت کرده بود، چشم برای ایشان بود. وقتی پتروس میخواست داخل خانه شود، کورنلیوس پیش رفت و پیش او به خاک افتاد، اما پتروس او را از زمین بلند کرد و گفت: برخیز، من هم مانند تو انسانم. سپس با هم صحبت کنان داخل خانه شدند. پتروس در آنجا با عده زیادی روبرو شد و با آنان گفت: این را به خوبی میدانید که جایز نیست یک نفر یهودی با بیگانگان معاشرت یا امنشینی نماید، اما خدا به من نشان داده است که من نباید هیچ کس را نجس یا ناپاک بدانم. پس وقت دنبال من فرستادید، بدون چون و چرا آمدم. تنها سوالی که دارم این است که برای چی دنبال من فرستادید؟ کورنلیوس در جواب گفت: چهار روز پیش درست در همین وقت، یعنی ساعت 3 بعد از ظهر، من در خانه خود به نماز مشغول بودم که ناگهان مردی در لباس نراری به من ظاهر شد و گفت: ای کورنلیوس، دعایت مستجاب شده و صدقاتی که به فقرا میدی در پیشگاه خدا منظور شده است. بنابراین کسی را به شهر یافا بفرست و شمعونی ملقب به پتروس را به اینجا دعوت کن.
او در خانه شمون دباخ که در لب دریا واقع است میمان است. پس فوراً این اشخاص را پیش تو فرستادم و تو لطف فرموده به اینجا آمدی. اکنون عمه ما در حضور خدا گرد آمده ایم تا با آن چیزهایی که خداوند به تو امر کرده است گوش دهیم. پس پتروس سخنان خود را شروع کرده گفت: من به این حقیقت پی بردم که خدا بین انسان ها فرق نمی گذارد و هر کس از هر ملت که خدا ترس و نیکوکار باشد مقبول خدا است. خدا پیام خود را به قوم اسرائیل فرستاد و به این طریق مژده صلح و سلامتی را با وسیله عیسی مسیح که خداوند همه است ابلاغ فرمود. شما خودتان از واقعه بزرگی که در سرتاسر یهودیه روی داد با خبر هستید و می دانید همه این چیزا بعد از اعلام تعمید یحیی از جلیل شروع شد. خدا عیسی ناصری را با روح القدس و قدرت خود مسح کرد و می دانید چگونه عیسی به همه جامعه رفت و اعمال نیک انجام می داد و همه کسانی را که در بندگی شیطان به سر می بردن رهایی می بخشید، زیرا خدا با او بود. ما شاهدان همه آن اعمال هستیم که او در سرزمین یهودیان و در اورشلیم انجام داد. آنان او را به صلیب میخکوب کرده کشتند، اما خدا در روز سوم او را زنده کرد و بسیاری او را دیدند. اما نه همه قوم اسرائیل بلکه شاهدانی که خدا قبلا برگزیده بود او را دیدند، یعنی ما که پس از رستاخیز او با او میخوردیم و مینوشیدیم. او به ما فرمان داد که به آن قوم اعلام کنیم و به این حقیقت شهادت دهیم که خدا او را داور زندگان و مردگان قرار داده است. تمام پیغمبران به او شهادت میدهند که هر کسی به او ایمان آورد با وسیله نام او گناهانش آمرزیده می شود. پتروس هنوز صحبت میکرد که روح القدس بر همه شنوندگان نازل شد و مؤمنان یهودی نژاد که همراه پتروس آمده بودند از این که بخشش روح القدس به غیر یهودیان نیز ریخته شده بود دچار حیرت شدند، زیرا می شنیدند که به زبانها صحبت می کنند و خدا را تمجید می نمایند. آنگاه پتروس گفت: آیا کسی می تواند مانع از تعمید این اشخاص در آب شود؟ مگر نه این است که ایشان امانند ما روح القدس را یافتند؟ پس امر کرد ایشان را به نام عیسی مسیح تعمید دهند. سپس آنها از پتروس تقاضا کردند چند روز پیش ایشان